پدرم کله صبح است، برو داد نزن. من که بیدار شدم، این همه فریاد نزن. توی ذهن تو نماز است فقط، میدانم پدرم، چشم، فقط داد نزن. میخوانم من از امروز مسلمان. باشد کار هر روز و شبم خواندن قرآن باشد. کاش بنشینی و یک لحظه فقط گوش کنی. کاش یک لحظه به حرف دخترت گوش کنی. حجر از حافظه ها پاک شده، میفهمی؟ دخترت صاحب ادراک شده، میفهمی؟ به خدا حق همه آنچه تو میگویی نیست پدرم. حضرت حق آنکه تو میجویی نیست پدرم. ما همه در ظاهر دین بند شدیم، همگی منحرف از دین خداوند شدیم. دین نگفته است ز خون شهدا وام بگیر، کربلا رس کن از گریه کنان شام بگیر. بردن نام علی رمز مسلمانی نیست، دین به این قدر عزاداری طولانی نیست. مال مردم خوری و گردن کج پیش خدا، در سرا با پری و توی حرم با مولا. مؤمن واقعی آن است که الگو باشد، آن زبان در خور ذکر است که حقو باشد. هر که پیشانی او زرق شده مؤمن نیست. پیر وادی شدن دوست به سال و سن نیست. دین تسبیح و مناجات و محاسن دین نیست. به خدای تو قسم پیرو دین خودبین نیست. دین کجا گفته که چون کبک ببر سر در برف؟ دین کجا گفته فقط مغلطه باشد در حرف؟ دین کجا گفته جواب سخن حق تیر است؟ دین کجا گفته که بیچاره شدن تقدیر است؟ به خدا سخت در انجام خطا غرق شدیم، ناخدا جان همه در غیر خدا غرق شدیم. دلخوشیمان همه این است مسلمان هستیم، فخر داریم که ما پیرو قرآن هستیم. ما مسلمان دروغیم، مسلمان فریب، همه دغدغه مان این شده گندم یا سیب. هر که از راه رسید آبروی دین را برد، هر که آمد فقط از گرده این مذهب خورد. در نمازت خم ابروی نگار آوردی، با عبادات چنین گند به بار آوردی. هرچه را گم بکنی وقت نمازت پیداست، اصلا انگار نه انگار خدا آن بالاست. چه نمازی است که یک ذره خدایی نشده، این نمازی زمینی و هوایی نشده. پاره کن رشته تسبیح و مرنجان دین را، این همه کش نده این مد ولدزالین را.